مانند دیگر سلسله های تاریخی، داستان ها و روایت های مختلفی از چگونگی به قدرت رسیدن ساسانیان وجود دارد. داستان هایی که بعضاً با یکدیگر تناقض دارند و در برخی دیگر چنان تاریخ با افسانه در هم آمیخته که تمیز کردنشان از یکدیگر کاری دشوار شده. به همین خاطر تاریخ نگاران با احتیاط و اتکا به منابع دست اول فرضیه های مختلفی ارائه دادند که قاطعانه نمیتوان آنان را رد یا تایید کرد. پروفسور لوکونین در کتاب تمدن ایران ساسانی فرضیه جالبی از به قدرت رسیدن ساسانیان ارائه داده است که با وجود نقایض و نقدهایی که محققین به این نظر وارد کردند، به نظر ما جالب آمد که این فرضیه را بازسازی کنیم. پیش از شروع ویدیو جا داره از حامیان مالی کانال تشکر کنیم. اگر برای اولین بار هم هست که به کانال ما سر میزنید، حتما ما رو سابسکرایب کنید و ویدیوهای دیگمون رو هم تماشا کنید. پارس، استانی که نهضت برپایی دولت نوین از آنجا آغاز شد، برای 7 قرن پیاپی شهرت گذشته خود را از دست داده بود. تخت جمشید، پایتخت دولت جهانی هخامنشیان که اسکندر مقدونی آن را به آتش کشیده بود، تنها ویرانه ای ازش باقی مانده بود و در همسایگی آن پایتخت نوینی پدید آمده بود که استخر نام داشت. تنها نشانه باقی مانده از عظمت شاهنشاهی هخامنشی حفظ رسمای کهن و نامهایی مثل دارا و اردشیر بود. از نفوذ و قدرت پارسیان بر ایران زمین دیگر اثری باقی نمانده بود. از تاریخ 400 ساله این استان که نخست جزی از حکومت سلوکیان و سپس بخشی از کشور اشکانیان بود تا کنون آگاهی چندانی به دست نیامده. یگانه مدرک تاریخی به دست آمده از این سرزمین سکه های شاهان پارسه. شاهان پارس همانند برخی دیگر از شاهان نیمه وابسته شاهنشاهی اشکانیان حق ضرب سکه به نام خیشتن را داشتند. ضرب سکه های مستقل در پارس از زمان سلوکیان نیز معمول بود. در آن زمان فرمانروایان پارس خود را فراترکم می نامیدند که بنابر واژه مترادف آن از اسناد آرامی روزگار هخامنشیان باید به معنای فرمانروا باشد. از سده دوم پیش از میلاد عناوین فرمانروایان تغییر یافت و آنان خود را شاه نامیدند. پارسیان برای مدت مدیدی به عنوان پادشاهان زیردست شاهنشاهی اشکانی خدمت می کردند. اما در قرن سوم میلادی تغییراتی در استان پارس به وقوع پیوست که سرنوشت تمام ایرانیان را تحت تأثیر قرار داد. سال 209 میلادی پادشاهی جدید از دودمانی ناآشنا بازرنگیان را کنار زد و خود را شاه استخر کرد. شاه جدید استخر در مراسم شاهی خود تابوی بزرگی را شکست که نزد دولت مرکزی اشکانی تنها یک معنی داشت: شورش. رسم شاهنشاهی اشکانی بر این بود که وقتی شاهی جدید در حکومت‌های نیمه مستقل به قدرت می‌رسید، پس از تاجگذاری باید از شاهنشاه اشکانی تاییدیه دریافت می‌کرد. مطابق کتیبه‌های به دست آمده از ایلام و پارس، در یک مراسم رسمی شاهنشاهی اشکانی دیهیم شاهی را به پادشاه جدید می‌داد. به این شیوه شاهنشاهان اشکانی حکومت جدید را به رسمیت می‌شناختند. اما در سال 209 میلادی اتفاق دیگری در پارس روی داد. بنابر کتیبه های یافت شده از این سال، پادشاه جدید استخر که شاپور نام داشت، برخلاف رسم جاری، دیهیم خود را از پدرش پاپک که موبد معبد اناهید بود دریافت کرد. با این اقدام خاندان ساسانی عملاً قدرت مرکزی اشکانی را به چالش می کشید. اما چگونه شد که ساسانیان توانستند در پارس قدرت را به دست گیرند؟ با اینکه روایات تاریخی حاکی از این است که ساسانیان قدرت را به زور به دست آوردند، اما برخی منابع باستانشناسی برخلاف این گفته شهادت می‌دهند. کتیبه شاپور یکم در کعبه زردشت به طور غیر مستقیم به ما امکان می‌دهد چنین پنداریم که به دست آوردن حاکمیت پارس باید از راه مسالمت‌آمیز صورت گرفته باشد. در کتیبه نامبرده از نام ملکه شهرا
به نام خوارزم یاد شده است. خوارزم در فهرست نامهای دودمان ساسانی مقام پنجم را دارد و پس از نامهای ساسان، پاپک و پسرانش شاپور و اردشیر آمده است. بسیار جالب توجه است که عنوان او معادل عنوان پاپک و شاپور شاه استخر است. طبق فهرست عناوین، عنوان ملکه استخر باید متعلق به همسر ارشد پاپک و یا شاپور بوده باشد. حال آنکه پژوهش درباره شجره‌نامه و نسب دودمان ساسانی نشان می‌دهد که ملکه استخر خوارزم از دودمان فرمانروایان پیشین پارس بوده و هیچ گونه خویشاوندی با دودمان ساسانی نداشته است. در این صورت پایه ارجمند او در فهرست بزرگان ساسانی ممکن است نشانه‌ای از تغییر مسالمت‌آمیز حکومت در سال 209 میلادی باشد. همچنین هنگامی که اردشیر شاه پارس بود، گروهی از نمایندگان دودمان‌های بزرگ و شاهان برخی از استان‌های نیمه وابسته ایران او را یاری کردند تا با آخرین شاه اشکانی به مقابله بپردازد. این واقعیت به ویژه نمودار روشنی است از دستیابی مسالمت‌آمیز ساسانیان بر تخت فرمانروایی پارس، چرا که اگر ساسانیان قاصب بودند، مسلماً زمینداران پارتی تمایلی به همکاری با یک قاصب تازه به دوران رسیده نداشتند و او را به عنوان رهبر خود نمی‌پذیرفتند. بنابراین ساسانیان به شکل مسالمت‌آمیز توانستند بر پارس مسلط شوند. اما چه شد که ساسانیان به چنین قدرتی دست پیدا کردند؟ بنابر سکه‌های به دست آمده از این دوره به نظر می رسد که پاپک هرگز به عنوان شاه شناخته نشده. سکه هایی که نقش پاپک را بر خود دارند عموماً سکه های پسران او شاپور و اردشیر هستند که علاوه بر نقش خودشان نقش پدرشان را نیز بر سکه زدند. از جامعه روحانی پاپک و نشانه های او در نقش های بجامانده و سکه های شاپور می توان چنین پنداش که شاپور مقام شاهی را در اختیار داشته و پاپک مقام روحانی را. در کتیبه کعبه زردشت چنین به نظر می رسد که شاپور یکم فهرستی از درباریان پاپک را آورده است. اما در این فهرست تنها یک نفر را به عنوان درباری نام بردند و آن رئیس تشریفات است. از دیگران بدون عنوان یاد شده است که گمان می رود این فهرست بزرگان چندان مهم و قابل توجه نباشد. زیرا این فهرست درباریان نیست، بلکه دعا و طلب آمرزش برای کسانی است که هدیه ها و یا قربانی هایی تقدیم پرستشگان نمودند. مقایسه این فهرست با فهرست نام های دربار اردشیر و شاپور یکم نشان می دهد که پاپک دارای مقام و منزلت خاصی بوده، اما شاه استخر نبوده است. زیرا اگر اینها بزرگان و درباریان شاه پارس می بودند، باید در میان عنوان ها نه تنها عنوان رئیس تشریفات بلکه دست کم چند عنوان درباری دیگر را نیز مشاهده می کردیم. بنابر نوشته های تاریخی ساسانیان در ابتدا مقام هیربدی آتشکده اناهید شهر استخر را در اختیار داشتند. نکته مهم راجع به آناهیتا این است که این ایزد با جنگ رابطه دارد. بنابراین جنگجویان زیادی به معبد اناهید استخر می آمدند. در نتیجه پاپک میبایست ارتباطات خیلی خوبی با بزرگان و نجیبزادگان پارسی برقرار کرده باشد. فهرستی که پیشتر ذکر شد خود گواهی بر این ادعاست. ظاهراً پاپک به چنان مقام و نفوذی دست پیدا کرده بود که قابلیت این را داشته که یکی از پسرانش را ارگبد دارابگرد کند و پسر دیگر را به مقام شاهی استخر رساند. همانطور که پیشتر گفتیم در کتیبه زردوش نام خوارزم نیز به عنوان شاه استخر ذکر شده است. بنابراین ممکن است شاپور و خوارزم به شکلی که بر ما مشخص نیست حکومت را میان خود تقسیم کرده باشند یا شاید با یکدیگر ازدواج کرده باشند، هرچند که مدرکی برای اثبات ازدواج این دو وجود ندارد. پاپک با نفوذی که به عنوان موبد معبد اناهید به دست آورده بود پسران خود را به مقامات مهمی گماشت و به این ترتیب موجبات قدرت گرفتن خاندان ساسانی را فراهم ساخت. در سالهای نخست قدرت گرفتن ساسانیان، حاکمیت دولتی و روحانی از یکدیگر جدا بودند.
پاپک موبد و روحانی بزرگ آن سرزمین بود و پسرش شاپور شاه استخر. اینجا برای اولین بار مسئله توأم شدن شاهی و دین در هم و در هم آمیختن حاکمیت بزرگان و موبدان در دولت ساسانی جلب نظر می‌کند. چندی از این تاریخ نگذشت که مسئله ذکر شده به شکل حادی خود را نمایان کرد و موجب پیدایش بحران در داخل کشور گردید. شاپور تا سال 220 به عنوان شاه استخر پادشاهی کرد. اما در این تاریخ اردشیر توانست جای برادر را بگیرد. مطابق نوشته‌های تاریخی اینطور به نظر می‌آید که برخوردی بین دو برادر رخ داده است. و تنها زمانی که شاپور به شکل مرموزانه از دنیا می‌رود، اردشیر قدرت را در دست می‌گیرد و تمام برادرانش را برای ایمن کردن جایگاه خود به قتل می‌رساند. البته چنین گفته‌ای بنابر کتیبه زردشت نمی‌تواند درست باشد. مطابق این کتیبه شاپور تا سالها پس از این ماجرا و در دوران شاهنشاهی شاپور یکم همچنان قربانی و هدیه به ایزدان تقدیم می کرده است. همچنین نام دیگر برادران اردشیر مانند بلاش و پیروز به عنوان شاهزاده در بین درباریان شاپور یکم ذکر شده است. در نتیجه احتمال به وقوع پیوستن یک جنگ برادرکشی نیز بسیار پایین می آید. اردشیر پس از اینکه قدرت را در دست گرفت، آماده شاهنشاهی بر ایران شد. او چند سال را صرف یک پارچه کردن پارس کرد، سپس با حمایت دیگر خاندان‌های پارتی توانست اردوان چهارم را در نبرد هرمزدگان شکست دهد و کمی پس از آن در تیسفون با عنوان شاهنشاه تاجگذاری کند. با اینکه فرضیه پروفسور لوکونین در نوع خودش بسیار جالب و هیجان انگیز است، اما اشکالات و تناقضاتی را نیز دارد. مهمترین نقدی که شاید بتوان بر فرضیه ایشان وارد کرد این است که ادعا دارند پاپک شاه نبوده. اگر چنین است و پاپک شاه نبوده، چطور این قدرت را داشته که مقام شاهی را به پسرش ارزانی دارد؟ در ایران باستان فرد ایزدی جایگاهی مهم در امر شاهی دارد. تنها کسی که خود فرد ایزدی دارد می تواند این فرد را به شخص دیگر منتقل کند. بنابراین اگر پاپک چنین فردی را نداشته، چگونه توانسته است که این فرد را به فرزندش منتقل کند؟ در ایران باستان شاهنشاه سرچشمه فرد ایزدی است و طی مراسمی بخشی از فرد خود را به شاهان زیر دستش منتقل می کند. همینطور که در کتیبه های دوره اشکانی نیز ما این را می بینیم. علاوه بر نکات گفته شده، ما شواهد باستانشناسی نیز داریم که اثبات می کند پاپک شاه بوده. در کتیبه اپسای دبیر از پاپک به عنوان شاه یاد شده و همینطور که خود پروفسور لوکونین هم اشاره دارند، در کتیبه کعبه زردشت شاپور یکم پاپک را شاه معرفی کرده است. حتی سکه نیز از دوران شاهی پاپک به دست آمده است. شاید مهمترین نقصی که فرضیه لوکونین دارد این است که از ساسان هیچ یاد نمی کند. بنابر نظر برخی از متخصصین، حلقه‌ای که خاندان ساسانی را با بازرنگیان متصل می کرد، ساسان پدر پاپک بود. با اینکه فرضیه لوکونین نقایصی دارد که ما به برخی از آنان اشاره کردیم، اما تماماً نمی تواند اشتباه باشد و احتمالاً حقایقی را نیز در خود دارد. اگر از این ویدیو لذت بردید، لایک و سابسکرایب فراموش نشه. همچنین نظرات خودتون رو برای ما در قسمت کامنت بنویسید. از لینک داخل توضیحات هم میتونین ما رو حمایت مالی کنید که کمک خیلی بزرگی به ادامه این مسیر میکنه.